عنوان بخشی که میخوام ازش شروع بکنم در مورد شورش هایی است که بعدها به انقلاب میرسد. یعنی قبل از انقلاب مشروطه ایرانیان در یک وضعیت خمودگی و تسلیم و گرد مرگ پاشیده باشن توی همچین وضعیتی بودن، چون شاهان بسیار خونریز، حالا الان ما میخوایم از دوره مظفرالدین شاه شروع کنیم، شاهان قاجار بسیار خونریزی بودن، وابسته به خارجی ها بودن، مردم بسیار ضعیف شده بودن و یه جورای گرد مرگ پاشیده بودن. ولی میریم جلوتر، نشانه هایی از شورش از درجه بروز میکنه، بعدها این شورش ها به انقلاب تبدیل میشه. پس عنوان این بخش هست شورش هایی که بعدها به انقلاب منتهی میشه. این دیگه تاریخ بورکینافاسو یا آمریکا و چین و اینا نیست، تاریخ خود ایرانه. این بحثا بسیار بحثای مهمیه، شاید اصلا جای دیگه نمیشنوید اینجور حرفا رو. سوال پژوهشگر اینجوریه: آیا انقلاب مشروطه به دلیل رقابت انگلیس و روسیه بود که اتفاق افتاد؟ انگلیسی‌ها پشتیبانی کردند تا به زیاده طلبی روس‌ها که حامیان آن زمان سلطنت مطلقه قاجار بودند پایان دهند؟ پاسخش بخش بزرگش اینه که بله، اینجوریه. مگه ممکنه که یک انقلابی در کشوری بشه؟ مثلا شما در سوریه وقتی پوتین و سلیمانی بودن مگه تونستید انقلاب؟ نتونستن دیگه، نتونستن انقلاب کنن. در بهار عربی مثلا آقای عربستان لشکر کشید به بحرین، تانکاشو برد اونجا، مگه اونا تونستن کاری کنن؟ خب نتونستن دیگه. پس یکی از مهمترین دلایلی که انقلاب ها انجام میشن چیه؟ قدرت خارجیه. مثلا انقلاب 57 چرا انجام شد؟ کی زحمت اصلیشو کشید؟ زحمت اصلی دوش آقای کارتر بود. آقای کارتر، دوباره همین کتاب بزنید، همه اینا رو نوشته، کتابی که بالا سرمه. ژنرال هایزر میفرسته ایران، به ارتشی‌های ایران میگه اگه میخواید سرکوب کنید ما باتون نیستیم، برید بی‌طرفی اعلام کنید و اینا. یعنی سخت ترین قسمت انقلاب و آمریکا زحمتشو میکشن. این دلیلیه که می‌بینی جنبش‌هایی که با خشونت کمتری همراهن در اون کشورهای اتفاق میفته که آمریکا پشت قضیه است. وقتی میگم خشونت کمتر منظور خشونت صفر نیست. مثلا شما می‌بینید در فیلیپین این اتفاق میتونه بیفته، در شیلی، نمیگم تو این کشورها خشونت نشده ولی از این خشونت‌های گسترده که مثلا هر چند سال یه بار دوشکا رو بذارن تو نیزار 1500 نفر رو بزنن و تو هلیکوپتر تیر، ای کارا که جمهوری اسلامی میکنه، تو این کشورها نشد به خاطر اینکه آمریکایی‌ها از اون پشت فتیله، چون نظامیانشون وابسته به آمریکایی‌ها بودن. اینجوریه. توی این داستان انقلاب مشروطه هم وقتی میبینی بست نشینی کردن در سفارت انگلستان، وقتی میبینی انگلستان و روسیه ایران رو به شمال و جنوب تقسیم کردن و شمال دست روسیه است و روسیه تقریبا پادشاهان قاجار در نقش دلقک‌های در دست روسیه هستند. ارتش قزاق هم که کلا ارتش مزدور روسیه هستش، افسرانشون مثل لیاخوف و اینا همه روسی هستند. رضاخان هم اون نوچه‌ای هست اونجا وارد میشه، الان توضیح میدیم بعدن چرا و چه میشه که وضعیت عوض میشه. مشخصه دیگه، شما در جنگ‌های جهانی کشور ما رو اشغال کردی، اصلا کشور رو تقسیم کردی. مگه ممکنه که به خاطر رقابت دو کشور نبوده باشه این؟ پس بخشی از اینجا منظوری نیست که مردم نقشون صفره ها، نه، مردم نقش دارن، ولی اون مسائلی که انقلاب میشود چه عواملیه؟ کشوری که در دست بیگانگانه، خب همون قدرت‌های خارجی دیگه. باید ریشه های انقلاب رو تو حرکت‌های این دوتا پیدا بکنی. خب پس پژوهشگر اولین صحبتی که میکنه بسیار سوال دقیقیه، میگه انقلاب مشروطه به دلیل رقابت انگلیس و روسیه بود که روسیه زیاد قدرت گرفته بود و انگلیسی‌ها می‌خواستن کمک کنن که این وضعیت عوض بشه. بسیاری از پژوهشگران تاریخ ایران دخالت خارجی را به ویژه انگلیسی‌ها را به عنوان عامل شکلی انقلاب مشروطه مطرح کردند. حالا کسایی که میخوان دست خارجی رو نقض بکنن، میخوان بگن این اقدام از بیخ مثلا خارجی‌ها توش نقش نداشتن، اینجا مثلا ببین افسانه وارد میشه، آقا خارجی‌ها هیچ نقشی نداشتن، هم فقط ایرانی‌ها خودشون بودن، باعث افتخار ما هستن این پدران ما در مشروطه. ولی نقش انگلیس رو نبینی، اینم جهله. امروز هم راه به جایی نمیبری. خود امروز اگه فکر کنی 0 تا 100 انقلاب عاملش بچه‌های تو خیابونه، به همون میزان نادانی. چرا؟ چون به تاریخ افسانه بستی، تصور میکنی که خارجی‌ها هیچ نقشی ندارن. بعدش مردم داخل هم هیچ نه سری نه سازمانی نه تامین مالی، همینا همه کارو میکنن. خب اینا دیگه افسانه است دیگه. به خاطر اینه که میبینیم سالهای طولانی توی گل میمونن. یه عده منتقدان به ویژه کسانی که سعی در توجیه وضعیت داشتن گفتن چی؟ دلایل زیادی علیه جنبش
اصلاح طلبانی آن سالهای اولیه مطرح است، از جمله دستکاری دستکاری نخبگان دستکاری شده. یعنی چی؟ آقا اکثر الیت حکومتی، شاه کاری نداریم ما، این دور و بریاش، دربار، وزیرا، اینا نوچه بودن، نوچه خارجی ها بودن، نوچه تشریف داشتن. الان مثلا جمهوری اسلامی اگه مثلا ما بشنویم قاسم سلیمانی مثلا نوچه پوتین بوده، من تعجب نمیکنم. مثلا میرفت کرملین چه کار میکرد؟ ظریف ناراحت بود، میگه آقا این یارو اصلا ما رو هم رها کرده خودش میره. این وضعیتی که شما وقتی یک کشوری مردم پشتش نباشن، الیتش نوچه میشن. نوچه کی میشه؟ خب باید یه جا تکیه کنه طرف دیگه. طرف با مردم خودش که داره میکشه، اینا که هیچ، اینا رو باید بکشیم. خب کجا میخوای خودتو وصل بکنی؟ به خارجی، به نیروهای خارجی معمولا اینا خودشو وصل میکنن. با سلطنت که اوکی هستیم، درسته، ولی یه قدرتی فراتر از اون هم ما میخوایم. پس میگه یکی از دلایل دیگه‌اش چی بوده؟ میگه اینها متصل به خارجی بودن. و یا میگه چی؟ نمادهای مذهبی که توسط ملاهایی با ارتباط با منافع انگلیس بود. یعنی میگه که اون آخوندایی که تو انقلاب مشروطه به انقلاب کمک کردن، انگلیس بوده که چیزا رو کشیده، تیکه های نخی که وابسته به این پاپت ها و عروسک ها بوده رو کشیده. چون بسیاری از آخوندا در ایران وابسته به کجا هستن؟ همین انگلستان هستن. این پژوهشگر بررسی میکنه، میگه اون وقتی که این آخوندا کمک کردن به انقلاب، به حال انقلاب مشروطه دو تا طیف اساسی داره دیگه، لیبرال ها رو داره و همین مذهبیون رو داره. لیبرال ها یعنی اون روشنفکرایی که سفر کردن به کشورهای غربی، آزادی ها رو در غرب و پیشرفت رو در غرب دیدن، به صورت طبیعی میخوان ایران رو ببرن به سمت آزادی، دموکراسی، حقوق بشر، چه این ارزش های غربی، به قول خودشون تو اون زمان اسمش تمدن بود. میخوان به دنیای متمدن ایران رو ببرن. این خیلی انگیزه روشنیه. اما انگیزه مذهبیون چیه این وسط؟ مذهبیون که در طول تاریخ اینا نماینده حماقت بودن، نماینده عقب برگشته به عقب بودن، نماینده ساخت و پاخت با دربار بودن. اینا مرگشون چیه؟ میبینید مذهبیون دو دسته میشن، یکیشون میشن تباتبایی ها، یکیشون میشن شیخ فضل الله ها. شیخ فضل الله ها میخوان زیرا به انقلاب مشروطه رو بزنن، تباتبایی ها میخوان انقلاب و بهبهانی ها، اینها میخوان انقلاب مشروطه موفق بشه. پژوهشگر سوال میکنه اینا چشونه؟ این چی میگه؟ آقا این که در اصل این نباید، نیروهای انقلابی که نباید، ببخشید نیروهای مذهبی که نباید برن دنبال چیزی به نام لیبرالیسم و سکولاریسم و اینا که زیرا بهشون بخوره. منطقی نیست. اینا باید برن با همون شاه کنار بیان، بگن تو ذل اللهی، تو سایه خدا هستی، یه چیزی هم به ما بماسه. این نقش تاریخیشونه. پس این بخش علما رو اینجا سوال میکنه، میگه انگلیس به اینا گفت موقتا این کار کنید، که این حالا این سوالای اساسی رو میخواد به تدریج بهشون پاسخ بده. میگه خب اینا ارتباط داشتن با دیپلمات‌های انگلیسی، این آخوندا، و این احتمال هست. اینا رو به عنوان سوالات اولیه مطرح میکنه تو متن کتاب، به اینا پاسخ میده. میگه ظهور دیرهنگام خواسته‌های رادیکال سیاسی، به ویژه درخواست برای مشروطه و قانون اساسی، در نتیجه دخالت‌های آشکارتر دیپلمات‌های انگلیسی در تدوین نهایی مطالبات در هنگام اشغال باغ سفارت انگلیس در آگوست 1906 بود. میگه چرا اینا، خب ما میدونیم بخش مهمی از این چیز چی بود؟ بسنشین در سفارت انگلستان بود، پناه میداد به اینا. چه بوده اینها دست بردن؟ این مطالبات چرا به این صورت رفته جلو؟ به هر حال دخالت‌های خارجی اصلاحات را از همان ابتدا میتوانست تحریف بکند و توضیح میدهد که چرا انتقال قدرت نتوانست رژیم قوی و پایدار ایجاد کند. اینجا اعتقاد داره که آقا بله اینا میخواستن روسیه رو ضعیف بکنن، شاه‌ها هم یه مقداری باشون رفتن زیادی هم سمت روسیه، اما انگلیس دنباله این نبود که بعد از انقلاب مشروطه پیگیر کار باشه. به خاطر اینه که میبینی یک دولت قدرتمندی از اون انقلاب مشروطه بیرون نمیاد، چون اساساً منافع انگلیس نیستی همچین چیزی که در ایران یک قدرت. منافع انگلیس هم به گستردگی توی این کتاب توضیح میده. منافع کلان اقتصادی، اصلا زندگیشون بخش مهمیش همین شاهراه ایران بوده و توطئه هایی که اینها میکردن. تاریخ ایران 3 تا بخش داره توی این کتاب که میایم جلو. اول اثر بسیار کلان روسیه است، بعد که روسیه تضعیف میشه اثر کلان انگلستانه، بعد که انگلستان تضعیف میشه اثر کلان امریکاست. کل بحثه. یعنی میخوای بفهمی یک بخش بسیار بزرگ از سیاست ایران چجوری تعیین میشده، اثر قدرت‌های خارجی بوده، چون شاه‌ها نوچه بودن. اگه بخواید دقیق کتاب میگه ها، من نمیگم، من متن کتاب میخونم، بالا سرم گوشم، میتونید سرچ کنید توش، بزنید تو گوگل ترنسلیت یا بزنید توی
چت جی پی تی ترجمهش بخونی لذت ببری. اینها پاپت بودن، عروسک دست روسیه، چین و روسیه، انگلیس و بعدها آمریکا. این واقعیته. آیا مردم به سطوح نیامده بودن؟ بله. آیا مردم دلاوری خودشون کنشگری نکردن، ایجنسی عملیات نداشتن؟ بله، جاشون رو سر ماست. ولی ندیدن این بخش ها باعث میشه امروز هم شما به خطا بری. از سوی دیگر موفقیت این جنبش بیشتر به نظر میرسه نتیجه تلاقی تنش‌ها و تحولات اجتماعی اقتصادی است که ادامه نظام قدیم را ناممکن میکرد. وضعیتی تو کشور شده بود که ادامه اون وضعیتایی که هر قبیله‌ای، هر ایلی، چون سیاست ایران اینه دیگه، مثلا شما قبل از قاجار برید چی بوده؟ ایل زند، ایل افشار، ایل قاجار، اینا ایلن دیگه. یعنی بخش بزرگ جامعه ایران که یک جانشینی داره، کشاورزی میکنه، اونا که هیچ. اون بخش کوچنشین سلحشور بوده که زده تو گوش قدرت. این وضعیت دیگه در جهان جدید آپدیت شده. اینجوری نیستش که شما بلند شی پشت اسب تیراندازی کنی یا شمشیر بزنی بشی حاکم. وضعیت پیشنهادهای مدرن اومدن و این وضعیت که یک ایل مثل ایل قاجار، ایل افشار، ایل زند، ایل‌های مختلف که میان، چون تاریخ ایران همین تاریخ قدرت گرفتن این ایل‌ها بوده دیگه. مثلا من آقای نادرشاه افشار رو یه اتاق خیلی طولانی 6 7 ساعته تمام داستان نادر رو از کودکی تا مرگش بررسی کردم. چیز المان‌های مهم دیگری در سیاست نبوده. ولی این المان‌ها دیگه از دوره قاجار کافی نیست و دخالت خارجی ها و بروز شدن وضعیت جوریه که این کارهای ایلی نمیتونه کشور رو حفظ بکنه و ناصرالدین شاه هم اینو میفهمه، میره به سمت ایجاد ارتش مدرن که همون ارتش مزدور قزاق هست و همون ارتش مزدور قزاق تاریخ ایران رو میسازه. یعنی اینکه جنبش های مشروطه رو سرکوب میکنه، از دل آنها فردی وابسته به خارجی به نام رضا شاه بیرون میاد که تاریخ ایران میشه تاریخ پهلوی. یعنی شما با اون کارهای ایل نشینی و کوچ نشینی و اینا کافی نبوده که کشور نگهداری. توی این تحولات داره توضیح میده که شرایط ابر ساختاری داشت عوض میشد دیگه. قاجارها نمیتونستن اینجوری ادامه بدن. جنبش مشروطه قدرتمند و به شدت انقلابی بود، حتی اگر همانطور که اغلب در بحران‌های اجتماعی که رخ می‌دهد آنچه که می‌خواستند سرنگون کنند بسیار واضح‌تر از آنچه بود که می‌خواستند به جایش بیاورند. میگه آره، مثل همه جنبش‌های اجتماعی دیگه جنبش مشروطه هم بیشتر میدونستن چی نمیخوان. چی نمیخوان؟ این استبداد که کشور رو منفجر کرده و وابسته تا بیخش وابسته به خارجیه، کشور رو میفروشن میرن اروپا، میخوام خانوم بازی، اینا رو ما نمیخوایم. این براشون واضح بود که فساد، استبداد و وابستگی، این سه تا کلید واژه است. فساد، استبداد و وابستگی رو نمیخوایم. چی میخوایمش کمتر واضح بود. یعنی دوباره مثل همه جنبش‌های اجتماعی دیگه عامل اصلی انقلاب چیه؟ سیستم موجوده. عامل اصلی انقلاب مشروطه چیه؟ قاجارها. عامل اصلی انقلاب 57 چیه؟ پروفسور دو عالم پهلوی. انقلاب‌ها بیش از اون که دل در گرو آرمان شهر باشن، مردم برای این میرن جلو گلوله که دیگه کار به استخونشون رسیده، نمیخوان اینو تحمل بکنن. این مسئله رو هم دوباره اشاره میکنه. خب به دلایل ساختاری، بهره‌وری پایین کشاورزی و رقابت شدید با محصولات کشورهای خارجی وجود داشت. خب یعنی ایران چرا بدبخت شده بود، وضعش ضعیف بود؟ خب بی‌کفایتی این مسائل که داریم در مورد اون شاهان، ولی به صورت ویژه در اون سالها کشاورزی یه سقوطی کرده بود، یه مقدارم بی‌آبی و اینا شده بود. بعد خارجی هم خیلی رقابت بالا بود تو محصولاتی که میدادن. میگه به این اضافه شده بود آرمان‌های انقلاب فرانسه. یه سری ما داشتیم آدم رفته بودن غرب، تحصیل کرده بودن، دنیای غرب رو دیده بودن، برگشته بودن ایران، گفته بودن آی وای این چه حماقتیه، مثلا مگه داریم همچین چیزی؟ این دوتا با هم برهم کنش کرده، یعنی فقر بسیار شدید و فساد بسیار شدید قاجارها به اضافه ایدئولوژی های آرمان شهرهایی که دیگران به اون رسیدن. کشورهای مختلف به این آرمان شهرها رسیدن، نهادها و قانونهاشون هم مشخصه. یعنی دوباره بزن تو گوگل ترنس، هر کس بهت گفت دموکراسی چیه، قانون اساسی فرانسه و آمریکا رو بپاش تو گوگل ترنسلیت و تو چیز چت جی پی تی بهت میگه دموکراسی در عمل چیه. کدیفای یعنی کدبندی شده بهت میگه چیه. قانون فرق میکنه با سخنرانی. قانون اونجا هستش مشخص. اینا رو رفتن دیدن که آقا چجوری یک کشور میتونه کار بکنه. بعد این وضعیت فاجعه بار قاجار رو هم ذل الله، آقای پروفسور ذل الله یعنی سایه خدا رو هم دیدن و از برهم کنش این دوتا
میگه شرایط میرفت به سمت انقلابی شدن. خاطره عظمت گذشته ایرانیان برای آنها فشار هویتی ایجاد میکرد. آقا ما وصل به کوروش و داریوشیم. ای بابا، غربیا پیشرفت کردن، ما تو اوج چاه فاضلابیم. این کجاش کوروش و داریوشه؟ بی‌توجهی گستاخانه پادشاهان بر منافع ملی آنان را به تدریج به این سمت برد که سرنوشت را باید خودشان تغییر دهند. گفتن آره آقا، ما یه زمانی یه چیزایی بودیم، ولی الان که دیگه آقا هیچی نیستیم، منفجریم، اینو واقعیت بپذیریم. یه رمان نویس فرانسوی اگه اشتباه نکنم تو کتاب توضیح میده، یا انگلیسی، یک طنز در مورد ایران مینویسه. ایرانیان از ناراحتی به خودشون میپیچن، یعنی اون حماقت و دلقکی که در ایران هست و با طنز توضیح میده که شاه ای کار میکنه، 100 تا زن میگیره، ایرانیان مثل کرم میخزن تو خاک، بس روس ای کار میکنه یعنی اینو به طنز میکشه، باعث میشه اصلا جریحه دار میشه. ولی خب حقیقت تلخ دقیق وضعیت رو از زبان طنز توضیح میده که یعنی این دلایل بیداری ایرانیان خیلی زیاده دیگه. وقتی نگاه میکنن یک طنزنویس از همون کشوری که اینها رو داره چپاول میکنه، داره واقعیت‌های، مثلا فکر کن الان تو روسیه یا چین که دارن ایران رو استثمار میکنن، یه طنزنویسی بیاد واقعا توضیح بده ما تو چه حقارتی هستیم. حقارت ها میدونی چیه؟ مثلا روسیه میخواد راه آهن بکشه، انگلیس نمیذاره. چرا نمیذاره؟ میگه آقا این راه آهنه میخواد از شمال رو به جنوب وصل کنه، تهران هم که الان در نفوذ روسیه است دیگه، بفرما فردا لوجستیک نظامی میخواد راه بندازه تو منطقه. یعنی هر شکری میخوان بخورن به نفع ایران، یکی از این قدرت ها نمیذاره. خب این مثلا یکی از مثال هاشه، یعنی اون عقب ماندگی. ایرانیان دارن همدیگه رو میخورن، این توش اغراق نیستا، گوشت همدیگه رو میخورن از شدت فقر. این متن کتابه، فکر نکنم، من اینجا هیچ اغراقی نمیخوام بکنم. ما انقدر منفجریم که همدیگه رو میخوریم. خارجی‌ها چیکار میکنن؟ راه آهن نکش، به نفع روسیه میشه، اموال قلی اونا رو چپاول کنیم بریم، ارتش ما اونور نیاز داره. این مسئله رو به طنز میکشن که میگه یه سری ولگرد نشستن. اون طنزنویس خارجی میگه ایرانیان یک سری ولگرد نشستن. بعد یکی پیدا میشه میگه بابا راست میگن، ما یه سری دلقک نشستیم، هیچ چی نیستیم. این چیزی که نوشته که میگه ما اینطور هستیم، شاه ای کار میکنه، وطن فروشی میکنه، میره غرب خانم بازی میکنه، اینا میان، این همین مایم دیگه، واقعیت بپذیریم. ما سالها تن به خفت دادیم و این بسیار گران و تلخ میاد. این نوشتن اینها در این کتاب ها بسیار برای من ارزشمنده که حقیقت ها رو ما بدونیم. ولی اونها به تدریج گفتن ما این سرنوشت رو به دست میگیریم. اینها مقدمه انقلاب مشروطه است.